سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 23 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. توی این جلسه میخوایم با هم با انواع دسته‌بندی هایی که فامیلی دارن آشنا بشیم، با تب‌هایی که تو بخش خود فامیلی وجود داره آشنا بشیم و یه معرفی اجمالی از صفحه فامیلی داشته باشیم، ببینیم فامیلی های مختلف چه فرق‌هایی با هم دارن، چه اتفاقایی میفته. در حقیقت اجمالی فامیلی رو توضیح میدیم تا بتونیم تو جلسات آینده به صورت تخصصی وارد این بخش بسیار مهم بشیم. خدمتتون عرض کنم که اگر ویدیوهای ما رو از طریق یوتیوب تماشا میکنیم، خواهشمندم که کانال ما رو سابسکرایب بفرمایید و ویدیوها رو لایک کنید و اگر ما رو در آپارات تماشا میکنیم، خواهشمندم کانال ما رو دنبال کنید و ویدیوها رو لایک بفرمایید. خب طبق معمول من ابتداً وارد پاورپوینت هم میشم. برید قراره در مورد تو جلسه 23 معرفی دسته‌بندی های فامیلی، تب‌های بخش فامیلی و اجمالی صفحه اصلی فامیلی داشته باشیم. ابتدا میخوام در مورد لودیبل فامیلی ها صحبت کنیم. خب لودیبل فامیلی ها اولین چیزی که داره اینه که همیشه قابلیت لود شدن داره. یه سری فامیلی هستن ما میتونیم لود کنیم، آبجکت ها رو میتونیم دانلود کنیم، میتونیم از دیگران بگیریم، میتونیم پروژه های دیگه هم بیاریم و خب این که خیلی ساده است لود کردن یه فامیلی که ما حالا باش کاری نداریم. اما وارد خود رویت که میشیم یه قسمتی داریم، قسمت فامیلیز. ما توی این قسمت فامیلیز قسمت داریم اوپن که خب اگه یک فامیلی رو از قبل آماده کرده باشیم فایلش رو در حقیقت از این طریق اوپن میکنه. و یه قسمت داریم نیو. اگر شما روی نیو بزنید وارد فوچه فامیلی تمپلیت میشه و از شما میخواد که ببینید تو کدوم کشور رو میخواد، ژاپن، کره، انگلیس حالا و مختلف، فرانسه، آلمان و غیره. حالا انگلیس رو مثلا من میخوام انگلیسی که امپریال میخواد یا حالا سیستم متریک خودش، من انگلیسی و متریک رو انتخاب میکنم و اینجا فضاهای کاری در حقیقت تمپلیت ها وجود داره که خب حالا میخوایم با هم بیایم و ببینیم فضای کاری چی هست. اما قبلش خب اگر من توی فامیلیز نیو رو زدم خب خیلی ساده وارد میشه و میره و اون شما میبینید که حالا انتخاب میکنی که هم سیستمی که دیدی. اما اگه به خود پنجره رویت برم و از این طریق من فایل نیو رو بزنم، به جز حالا نیو پراجکت که کاری باش نداره، یه پروژه جدید، نیو فامیلی، نیو کانسپچوال ماس، تایتل بلاک و انوتیشن سیمبل داریم. ببینید اینجا فرقش اینه، اینا همه یه نوع فامیلی هم تو جلسه پیش با هم در موردشون صحبت کردیم، ولی من رو کانسپچوال ماس مثلا کلیک کنم، ببین پوشه فامیلی تمپلیت رو باز کرد، اومد تو انگلیش و اینجا یعنی تو حالت انگلیسی اومد و اینجا واسه من خودش رفت رو کانسپچوال ماس. یک بار دیگه دقت کنید، فایل نیو کانسپچوال ماس. درسته این یک در حقیقت رویت فامیلی تمپلیته، اما اتفاقی که میفته فرقش اینه که یک ضرب به پنجره‌ای که شما نیاز داری میره. اما توی این حالت که شما تو فامیلی یا نیو رو میزنی میاد میگه خب اول کشورت رو انتخاب کن، بعد از کشور انگلیسی که انتخاب کردی میگه انوتیشن رو میخوای، کانسپچوال ماس رو میخوای و یا تایتل بلاک رو میخوای. حالا اینجا دیگه نمیاد دیگه کدوم شما تعیین میکنی. من برای شما یه متریک کالم باز میکنم. اینجا من وارد فضای در حقیقت فامیلی میشم، محیط فامیلی میشم برای ستون ها. چرا میگیم برای ستون ها؟ چون یا کن من یکی دو تا دیگه فامیلی باز کنم.
من اینجا یه مثلا پنجره متریک ویندو برای شما بازی کنم و یه دونه هم مثلا از قسمت انوتیشن ها یه متریک لیبل هد رو هم مثلا بازی کنم. خب ببین آقا، این پنجره که واسه ستونه بود یه سری آیتم ها داشت تو محیط فامیلیش این بالا، تو این تبش نیا کن، تو تب کریه. اما این که برای لول ها بود اومدم آیتم های این بالا عوض شد، میدونی؟ پس این اتفاق میتونه بیفته، یعنی فامیلی مختلف با هم فرق ممکنه داشته باشن. مثلا اینو مگه من برای پنجره باز نکردم؟ وقتی میام توی نماهای اکستریور قرار میگیرم، پنجره نمای اکستریور رو بازی کنم، یه همچین چیزی میبینم، یه اوکابه‌ای داده، یه ارتفاع پنجره داده، یه عرض پنجره به من داده اینجا. اما وقتی میام توی ستون قرار میگیرم، اینجا یکی از نماها رو بازی کنم، یه آپر ریفرنس لول داره که حالا بعدا با هم آشنا بشیم که این چی هست و چی کار میکنه. ولی این آیتم رو شما توی پنجره آپر رو نمیدیدی، اینجا آپر ریفرنس لول نداشتی. پس اینا یه فرقهایی با هم دارن. حالا بریم اینجا اول پاورپوینت رو بیارم، اینا چی ها رو بهتون گفتیم. خب از طریق ریسنت تو گزینه فایل گفتم چه فرقی داره، فامیلی تمپلیت ها رو بهتون گفتم چیه، تمپلیت ستون براتون باز کردم، تمپلیت پنجره براتون باز کردم، تفاوت محیط هاشون رو با هم بهتون توضیح دادم الان. حالا یه دونه متریک جنریک رو بهتون بگم. ببین میتونی بیای فایل نیو، قبل از اینکه حالا خواهم متریک جنریک رو بگم یک توضیح دیگه من فکر کنم اینجا من باید شما بدم، مهمتره. آره، این نوع تمپلیت انتخاب شده داخل همون دستور باز شد. اینو میخوام بهتون بگم چیه. من یه تمپلیتی دارم ستون، اومدم تمپلیت ستون رو باز کردم، میام اینجا اکستروژن رو میزنم، یه ستون مثلا دایره شکل رو اینجا من دایره شکل گفتم. خب اینجا میام و یک ستون دایره شکل رو ترسیم میکنم. اگه میام تو این نما قرار میگیرم، اینو اوکی میکنم، یه ذره ارتفاع ستون هم میارم بالا، بیایم توی تیردی ویوش قرار بگیریم و یعنی چه ستونی رو من دارم میبینم توی تیردی ویو. اوکی، اما اینو میبندم، ویوش هم میبندم، بکش هم میبندم. میگه قبل از بستن میخوای سیو کنی؟ میگم بله. میبرمش روی مثلا دسکتاپم، اسمش مثلا بزنم کالم، حالا مهم نیست چون فقط میخوایم توضیح بدیم. سیوش کنم، بکش هم بستش. میام اینجا واسه پنجره هست دیگه، تو این حالت اکستریورم، نمای اکستریورم اکستروژن رو میزنم، یا چند زری رو انتخاب میکنم، یا 6 زری الان برای من اینجا به این شکل مثلا میکشم و اوکی میکنم. حالا میام توی دید تیریدی. خب اینا داخل این پنجره حالت یه شکل 6 زری هم قرار داد. اینو میبندم، اینم میبندم. میگه اینو میخوای سیو کنم؟ میگم بله و اینو اسمش رو میذارم ویندو. حالا چی کار میکنیم؟ خب
محیط فامیلی خارج فامیلی رو بستیم. یه مدل بازی کنم. خب مدلم باز شد. میام سر برگ اینزرت لود فامیلی، میام از روی دسکتاپم کالم و ویندو رو اوپن میکنم. خب جفت اینا لود شدن. حالا ببین وقتی میام آرکیتکچر اینجا میام روی کالم، دو تا کالم دارم، استراکچرال کالم آرکیتکچر. خب حالا این آرکیتکچرال اگر روش کلیک بشه، ببین این کالم نره که سیو کرده بودیم آورد و من میتونم اینجا بیارم حالا تو پروژه قرارش بدم یه دونه دو تا ست. اما اگه من اینجا وارد چی میشدم؟ کالم استراکچرال کالم نمیدیدیش، چون تو فهمیدی تمپلیت تشخیص میده شما برای معماری اونو کشیده بودی، ستون معماری بود نه ستون سازه‌ای، پس خودش تشخیص میده میاره اینجا. حالا یه دیوار میکشم، داخل این دیوارم یه دونه پنجره میخوام قرار بدم. ویندو رو که میزنم خودشون ویندو رو آورد برام. 6 سریه بود داخلش قرار داده بودی. میذارم اینجا. حالا بریم تیریدی با هم ببینیمش. ببین باز شوش این با اون اوکاوهی که داشت و عرض طولی که داشت. پس اینها در حقیقت هر کدوم میره توی دسته‌بندی فامیلی خودش قرار میگیره. اما اگه فایل رو بزنی، نیو رو بزنی، فامیلی رو بزنی، بیای توی محیط انگلیسی متریک، یه قسمت هایی داری به نام جنریک مدل. سیلینگ بیس، فیس، فلور، لاین، پترن، روف، تو وال، تو لول بیس، وال بیس و جنریک مدل. این جنریک مدله تو هیچ کدوم از اون فامیلی ها نمیره. وقتی ترسیمش کنی میاد کجا؟ میاد توی کامپوننت، پلیس کامپوننت، نمیره تو دسته، یه دسته عمومیه دیگه، نمیره توی مثلا روفی چی، توی کالمنی، تو ویندوی، توی نمیدونم دوری چیزی قرار بگیره. اوکی؟ این هم از جنریک. بریم سراغ پاورپوینتمون. خب من یه توضیحی در مورد محیط فامیلی من یه مقداری بهتون بدم، درسته؟ و جلسه رو تمام کنم. ببین من فایل رو میزنم، نیو رو میزنم، فامیلی رو میزنم، همین ستونه رو بازی کنم. ببین چند تا قسمت داری. قسمت مودیفای داری، حالا با این کاری نداریم. پراپرتیز رو داری که در واقع همون مثل پراپرتیز خودمونه، همون گزینه‌ای که مثلا چیز داشتی، ادیت تایپ داشتی، اینجا نیا کن، همین شکل رو داری. یه قسمت فرم داری برای ترسیما. من فقط اجمالی به توضیح میدم، اینا همه رو کامل بهت دیگم. ترسیم حالا ستونی، شکلی، نمیدونم یه حالت مثل ریوالو چجوری بتونیم خورتومی مانند، یا حالت شکل مختلف که در دینی سویپ مانند، اینا همه رو اینجا داریم. اما یه قسمتی داریم void form. همین شکلا که کشیدی، احجامی که با اینا رو ترسیم کردی، توشو با void form خالی کنی که میبینی یه قسمت مدل دارم، لاین میکشه، خط میکشه، مبلمان قرار میده برات، خط دو بعدی برات میکشه، یا اینکه مدل‌ها رو اجزای مدل با هم گروه میکنه. یه قسمت کنترل دارم، میاد در حقیقت همون حرکت فلیپ رو برای من چرخش رو انجام میده. یه قسمت کانکتور دارم که بهش میرسی،
اتصالات الکتریکی دارم، اتصالات داک دارم، اتصالات لوله‌ای دارم، اتصال کابل دارم، اتصال کاندویت همون خرطومی ها رو دارم. خب یه قسمت داتم دارم، خودش رفرنس راین و رفرنس پلن داره که ما از ابتدا با رفرنس پلن شروع میکنیم بهتون یاد دادن. یه ورک پلن دارم که محیطای کاریتون رو تنظیم میکنه. یه فامیلی ادیتور دارم که میتونه یک ضرب این رو لود کنه توی پروژه‌ای که شما دارید کار میکنید. خب قسمت پروژکت براوزرش که همونا مونده یه ذره کمتر شده، یعنی مثلا الان فلور پلن فقط یه لور رفربل داره دیگه، لول 1 لول 2 نداره. یه 3D ویو دارم برای الیویشن ها شرق و غرب و اینا ندارم، چون دارم یه شیپ ترسیم میکنم، مثلا پشت و جلو و چپ و راست دارم. شیت و فامیلی و گروپ و رویت لینک هم که سر جاشه. پنجره پراپرتیز هم که این ور سر جاش هست، اری تایپ هم سر جاش هست، حالا برای هر آیتمی که ترسیم کنیم. این پایین حالا ممکن زیر لوگو باشه، سمت چپ که اسکیلا رو میدادیم، دیتیل لولمون رو میدادیم و ویژوال استایلامون رو میدادیم. همه سر جایش خودشون قرار دارن و چیزی ازشون کم نشده. و پایین پشت تاثیر من هم اون منویی که قرار داشت که باش پین میکردیم، آن پین میکردیم و در حقیقت صورت یک المان رو انتخاب میکردیم. اما آیتم هایی که قبلا اون پایین داشتیم هم در زیر این قسمت دوباره قرار گرفته و شما توی ازش استفاده کن. خب از جلسه آینده دیگه میتونیم وارد تخصصی تر وارد فامیلی ها بشیم. این آشنایی اجمالی بود برای این بود که چطوری میاریم، چه تفاوتایی با هم داره، وقتی سیو میکنیم خودش تو کدوم دسته بندی میره، وقتی جنریک میگیریم باز تو کدوم دسته بندی قرار میگیره که دیدیم جنریک ها عمومی هستن و با پلیس کامپوننت ها میان و توی مبلمانمون قرار میگیره توی کامپوننت ها. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.